سلام خیلی خانم. خوبین؟ خسته نباشید. ببخشید از خواب بیدارتون کردم. نه بیدار بودم. چی شده خیلی خانم؟ چه ناراحتین؟ تنها بودم. بعدشم در مورد خانواده بهنام واقعا خیلی براش سخت. بله منم واقعا برای بهنام ناراحت شدم. اما بهنام واقعا روزای خیلی سختی رو پشت سر گذاشته، ولی فکر کنم الان براش سخت‌تر باشه. ببخشید من کم دیر اومدم، مجبور شدم. خواستم مادرمو مرخص کنم، گفتم فردا مرخصش میکنم. آره دیگه. آره خدا رو شکر بهتر شدن. آره الحمدلله. آره بخشی تو همین چند روز اصلا گرفتار موضوع خانواده بهنام شدیم دیگه. اصلا نه خیلی خانم لطفا اصلا ناراحت نه اصلا ناراحت نباشید. من هنوز واقعا این موضوع اصلا به مادرم نگفتم. خواستم باهاش حرف بزنم اما فعلا چیزی بهشون نگفتم. گفتم شاید بیشتر ناراحت میشن. بهنام دیروز گفت میرم کلانتری میام. آره گفت. آره هنوز نیومده. دیروز رفته هنوز نیومده. زودتر حداقل برادرشو پیدا کنه. سلام. سلام خانم. سلام. خوبی؟ خوبین؟ خوش اومدید. سلام. خوبی؟ سلام خانم. سلام. خوب هستی؟ بفرمایید. بفرمایید. خیلی خوش اومدید. بفرمایید. آقا بهنام کجا؟ اینجا نیستن. راستش دیروز یکی از دادگسترش رفته بود اونجا برای پیدا کردن برادرشون. اونا هم تلاش کنن دیگه همراهشون رفتن. بفرمایید بشینید تا بیاد. فکر کنم الان دیگه باید برسه. بفرمایید. آره الان میاد. بفرمایید. دیروز سالا رفته. بفرمایید. ببخشید. ببخشید خانم امیری. چیزی شده؟ خانم دکتر با خودتون برای اتفاقی افتاده اگه؟ آره برای پیدا کردن برادر بهنام خب چند نفر هستن؟ باهاش شباهت داره.
ما گفتیم این خانواده ما تست دی ان ای بگیریم برای اونجا ببینیم آهین بعد از بهنام تست دی ان ای بگیریم. بله. خدیجه لطفاً بله خیلی ممنون. میشه با بینم تماس بگیرید؟ ببخشید ما یه تلفن همراه بیشتر نداریم دیگه. بینامم تلفنشو برده. میاد زود برمیگرده تا یه الان ها دیگه میرسه. عجله داری؟ نه گفتیم زودتر بیاد. الان ها دیگه میرسه. ببخشید تو رو خدا. خواهش می‌کنم بفرمایید. بعد تست دی ان ای باید از بهنام نمونه خون بگیریم یا چه جوریه؟ نه، از خونش میگیریم و از خون و از مو سر. آها. چم آب بیارم براتون میخواین تا تای آماده بشه؟ من خیلی ممنون. دست در نکنه. ممنون. ممکن است که مثلا یکی از این افرادی که میگین پیدا کردین احتمالاً برادر بهنام باشه یا فقط احتمالش هست ولی 100% نیست. فقط شباهت پرونده ها تو شبیه همه. الو. بله بفرمایید. باهاتون تماس میگیرم. خیلی ممنون. خدا. بفرمایید. دست در. خیلی خوش اومدیم. ببخشید این کارا جنام شما. نه خواهش می‌کنم ما وظیفه‌مون انجام بدیم. شما چرا اینجا زندگی میکنی؟ تو کوه و دشت؟ راستش ما قبل اینکه تو شهر زندگی میکردیم با همسرم بهنام یه سری مشکلات پیش اومد. چه مشکلاتی الان؟ راستش اینجا خودمون تنها چرا نمیترسیم؟ بهنام حسابه اون نذاشت ما پیشش بمونیم چون بچه دوست داشتون. شما بچه نیاوردین؟ نه من مشکل ناباروری دارم. خب میتونستیم دکتر بریم، میتونستیم هزار تا راه درمان هست. حالا چجوری بهتون بگم؟ راستش اولاش رفتیم پیش دکتر ولی زیاد نرفتیم. مشخص نبود اصلا چه مشکلی داشتیم. بعدش فراست اینطور کرد خیلی مشکلات وسط راهمون. حتی یه بچه از پرورشگاه آوردیم ولی فراست یه کاری کرد پرورشگاه هم از ما گرفتش. دیگه خیلی مشکلات پشت سر گذاشتیم تا چند ماه بهنام منقلی کرده بودن تا به خاطر اینکه ما رو از هم جدا کنن هر کاری که شما فکر کنین انجام دادن. دیگه خانواده خودت کجان؟ میرفتیم پلونا زندگی میکردیم. راستش پیش خانوادم هم رفتم. من به خانوادم هم امان بردم ولی اونا هم قبول نکردن. اونا هم هر طور شده میخواستن منو بهنام از هم جدا بشیم. چرا همه مخالف این ازدواجن؟ نمیدونم. فراست به خاطر ناباوری بود. پدرم هم فکر کنم قبلا با پدر بهنام یه مشکلی داشتن. من یه پدر بهنامو میشناسه؟ آره همدیگه رو میشناسه. دیگه توی محوطه توی روستا زندگی میکرد. همدیگه رو میشناسن دیگه. نمیدونم چونه قدیمی از هم داشتن. تو کوه تنهایی و
انشالله که مشکلاتون حل بشه. خیلی ممنون، دست شما در نکنه. انشالله شما هم به آرزوهاتون برسید. میکنم الان دیگه به نام برسه. ببخشید معطل شدی شما. نه اشکال نداره. ببخشید. خواهش میکنم. یعنی شما این پرنده هایی که گیر آوردین میدونید چه واقعا با تست دی ان ای به نام مشکل از اون طرف مقابل هم تست دی ان ای گرفته میشه، اگه مثبت شدن برادرش میشه، اگه نشدن که هیچی منفیه. بعد اون طرف اونا رو میشناسین، میدونین کجا هستن. بعد ازش تست گرفتم. از من تست گرفتیم از بهنام تست پرنده هاشون توش با هم شباهت داشتن، گفتیم تست دی ان ای بگیریم چی میشه. فقط چون فکر به نام اومد، چون ببخشید به نام با پلیس هماهنگ کرده بود. با شما هم هماهنگ کردن؟ اونجا از اون طرف؟ بله، ما از طریق پاسگاه آمدیم. میتونم تا بریم داخل بشیم. خیلی ممنونم جناب. نه خوبه. سلام. سلام. یک هست. سلام آقا بنو. خوبی؟ سلامتی؟ خوش اومد. خیلی ممنون. هلا. بریم شو. خب خانم خبر خوب داشته باشیم. آره خبر خوب هست. ما چند نفر رو پیدا کردیم که با پرونده برادر شما خیلی شباهت داره. درست. از اونها تست دی ان گرفتیم، گفتیم بیا شما از اون دکتر بردم از شما هم تست بگیرید ببینید آیا برادرتون هست. اگه جواب مثبت بود که برادرتون، اگه هم نبود واقعا امکانش هست؟ امکان 100% اینم بچه داخل خود پرورشگاه بیان؟ آره از همون پرورشگاه امکان 100% نیست، فقط تست میگه اگه مثبت باشه برادرتونه، ولی با پرونده هایی که خیلی شباهت داره. یه سوال دارم به فرض که مثلا ما فهمیدیم که یکی از این افراد مثلا جوی منه، بعد تو واقعا ما این موضوع سیش بگیم که الان مثلا ممکنه که داخلی از زندگی خوبی بود اصلا دوی بود شده تیشن شاید هم زندگیش خیلی خوبه، مثلا مرفه بود، در شرایطش خوب، شاید هم خوبه که ما بخواییم حرف هستیم که مثلا ما کر واقعی نیست جوی مانیم دیگه این راز رو باید بفهمه، چه امروز چه فردا باید ما تصمیم بفهمه، همونطور که شما فهمیدی اونم باید بفهمه. نه واقعا دوست دارم که مثلا اگه شادیش خوبه در کنار توی بوش دار زندگی کنه خیلی خوبه، آخه همه چینه مثلا یهو و شوک وارده بود باز این همه نداشتیم چیز که کش باید کنه. بدونی یه برادر داری یا نه. حالا احتمالش هم هست که جواب منفی بشه، معلوم نیست که چیزی. بذار جواب دی ان ای شما با اون آقای بیاد. اینا باید چه آزمایشی بودیم ما؟ یه آزمایش کنه با یه نمونه مو.
چیز خاصی نیست. اما دیگه مثلا با خدیجه مطرح کردم. بله در جریان بودم. برامون توضیح دادم. ما رفتیم داخل کلانتری دوش بردیم. بله. در مورد با اون سال پرسی و فراست و شرط زندگی و ما دنبال دوم میاد اصلا ربطی به سالن نداره. نه بالاخره با روال پرونده تیو بود. خانم تو مطرح کرد بسیم. خیلی زد میگه دردت. باشه. زبیان کما چه؟ نه نه. خدیجه خواستم با خانم دکتر هم بگم و خانم امینی هم بگم که اصلا ما میخوام تست بدم خدیجه میخوام تست بدم کنم به هر حال واقعا نه خدیجه تو بدونیم چیه. من نگم که ممکنه الان شرایط زندگی اون خیلی خوب بود زندگی ایدئال بود یا میخواهم مثل همه چیز هم بریزی شرایطش شما در هر صورت باید تستو بدی مجبوری. نه شما اگه یه میوه بخورین و ما تست میخوام بدم خانم امینی با مرکز خانم امینی این همه راه آمدیم نمیشه که تست نگیریم بریم. الان مرکز از ما تست میخواد چیکار کنیم؟ خانم حتما با شوهرتون حرف بزنید ما حتما با این تست رو بگیریم چون از اون آقا هم تست گرفتیم مجبور از ایشون هم بگیریم. الان ما نگیریم مرکز خودش ازش میگیره. یه چند لحظه ببخشید صبر کن تا من برم باهاشون یکم حرف بزن شما میوه بخورید تا من بیام باشه ببخشید بفرمایید. خدیجه یعنی الان میخواد بفهمید چی جور تست چطور خدیجه ما این همه سال بدون ما الان شرایط جوت چیه بدونی اصلا این جوت کور زندگی نه اصلا شاید داخل شرایط سختی بود حالا باید تست بده خدیجه شرایطش خوب بود اگه دیدیم شرایطش خوبی اصلا تست اصلا میگی جوشه خوبه تو هم یه شرایطش خوبه فیکس زدن میخوام واقعا مثل ما شد وارد بود یا میخواد دوباره هم مثلا اصلا شاید جوی تو داخل یه شرایط سختی قرار داشته بود شاید اصلا به ترس اینو حساب کن تو باید تست بده حالا هر طور بود اگه دیدیم داخل شرایط خوبی بی اگه دلت نخواست بعدش جاش بگی نگو فقط همین چه تو بدونی چون حقت بدونی جوت چیه الان هم بیو هم تا یه تستی وقتی بخون ولی گوش هم بجه بنام ولی چون تایی حقته بنام اصلا تو نمیخوای اگر دیدیم شرایط جوت واقعا خوبی دیدیم سراغش همین چون بدونی جوت چیه کل زندگی که شرایطش خوبه خوش خیلیه ولی که یه تستی بده الان این خانم اومده دم در زشته این همه نه راه نه کوبه اومده بخواب میوهش نکنم یا بخنم بشتش باش ایه؟ برم بشتاش بشتم میوه بخنم باش
صدا کنیم من که مزله داریم. باش به داخل کنیم. خانم بفرمایید داخل. دست بازی رو ماشکان بزنم. پیشارش بده بزنم. باید یه دونم از طعامات بده. بذاری زمین دستون در چه بهش بخریم چه جوابش که خواهم دکتر چند روی کشه دی ان ای چون آزمایش سختی هست جوابش به این زودی ها نمیاد. خیلی پیچیده است دی ان ای. آماده میشه طی 2-3 روز آینده آماده میشه. خودمون باهاتون تماس میگیریم برای جوابش. دست در نکنه. باشه. حتما خانم امین اگه اتفاق چیزی خاص رخ بده حتما ما اطلاع بدید ما بتونیم آمادگی داشته باشیم. آره حتما. اگه نه اگه مثلا جوابش مثبت بی اول خود تو سکنیم این چی کور زندگی کنه خب که جنیمان شما به که ما تصمیم بگیریم که من بهش بگیم نگیم. والا دیگه کار ما همینه که بدونیم آیا واقعا کجا زندگی میکنه شرایط زندگیش چجوریه. خیلی ممنون. ما دیگه رفع زحمت کنیم. اصلا زحمت کنم ببخشید حالا میموندین. نه ممنون باید بریم. دستون در خوش اومدین. ببخشید. باشه. میفهمم تو بعد ماشین داریم. آره اونجا خواستم. خانم امیره ببخشید. اگه برادرشون رو پیدا کرده میگه اول به اون خانواده نگیم چون به نام نمیخواد میگه شاید توی شرایط خیلی خوبی قرار داشته باشن نمیخوام اون بفهمه که من برادرشم شاید دلش نخواد چون زندگیش به هم بخوره نمیخواد اونم دوتر اون روزا که به نام شده دیگه هر کاری باشه که باید اون بفهمه. این حالا دست آقای خانم امینی نیست دست مرکز بهزیستیه. خب درسته ولی اگه پیدا کردی اول به بهنام میگم. آره اینجا خیلی خطرناکه سنگی چیزی
نیاد کنین بخوره بهتون. نه این ولی گفتنم قبلا چین رو زندگی میکردن چون احتمال ریزشش هست. آره یه چیز رفقای به نام قبلا این نیکوزه رو به ما داده، گفت قبلا خونمون همینجا بود، بعد چند وقت یه سنگ اومد اونجا اونجا بود، سنگ زد تو این خونه دیگه رفتن تو روستا رو زندگی میکنن. اونجا باز بهتره. ولی دیگه گفتن هیچ خطری بعد از اون سال این طرف هم خیلی فضاش خوبه. خطرناکه. همش سنگه. میگم برای اون جریان که گفتی باردار نمیشم، من یه گوجه خوب سراغ دارم، میتونم بهتون معرفیش کنم اگه بعد شرایطتون خوب شد بهتر شد. ممنون. فعلا که ما پولی در دستان نداریم، خواسته اقدام کنی برابطه میتونین آدرس یازم بگیری. دستتون در نکنه. خیلی ممنون. بعد اگه دیگه شرایطمون دیدم یه زود خوب شد با خانم امیری تماس میگیرم، حتما بهتون میگه دستتون در باشه. خیلی ممنون. ببخشید مزاحم شد. خواهش میکنم. خداحافظ. به سلامت. از راحتی بین هر دقیقه خود ناراحتی کنی. بعد رفتی به کلمه بس گفت این سوال تکراری فقط درست سخت شروع کردن. خود خیلی جوته پیدا کنی وقتی که پیداش کنی چیزی هر راهی چی ها مثلا که خون گم کرده اون ها ولی وقتی که شرایطی بخوانی واقعا دل میخواد کی دلش میخواد یوشه بشناسه، ولی وقتی که شرایط مایه قد سخته بعد جو پیدا کنی خود شاید جو شایدش خوب منم جوی که حتما میخوام به ایجاد زندگی میخوام با خودمون زندگی کنه، اصلا هر طور بود هم میخوام با خودمون زندگی کنه، ولی همیشه تو بدون یه برادری داری یه پشتوانه داری خوش خیلیه ها بدون یه برادری داشته. اصلا شاید زندگی ها خوب درست ولی باید بدونی چی بود جوشه، باید بدونه حق شما دو تایی چی بدونی. اصلا خدای نچرده شاید زندگیش مشکل داشته بود. درسته ما وضع خوبی ناریم، حداقل همون جایگاه خوبی ناریم، ولی حداقل ایترین هم ها هم خون مدونی شد. الان هم دخواه ناراحت نکن به تایی توی بگذون بخواه الان هم بدیه پاکی بنام پاکی ایداد ساش کنی خب میخواد یه بود بخاطر هر کاری خوب در زندگی خود بیاد اصلا برام بوده اینا پر بشه رو خب بیا بردیشه اینا پاک کنی نه نه با اینا پر کنی هر طور بگیش آره من داخل چنه رو هشته بخوای بعد
Ama burası pek ders oldu. بیا نه نمود آخرش نمود آخرش خرج آخرش It's not changing. بنام راستی خب داخل نکن خالی کن داخل نکن خالی